شورا بینهم اگر بود چه گو خورد که معذرت میخوام نجاست خورد ابوبکر که عمر را بعد از خود تعیین کرد. فنحن في هذه الليلة نعلن الحرب على عائشة. نعلن الحرب على عائشة. دشمنان دنیای اسلام دنبال این فکرند، دنبال این نقشند. خوب فهمیدند که اگر در دنیای اسلام مذاهب اسلامی گریبان یکدیگر را بگیرند و کشمکش با همدیگر را شروع کنند، رژیم غاصب صهیونیست نفس راحتی خواهد کشید. اینو خوب فهمیدن، درست فهمیدن. لذا از یک طرف گروه‌های تکفیری رو به راه میاندازن که نه فقط شیعه رو تکفیر کنن بلکه بسیاری از فرق اهل سنت رو هم تکفیری ها تکفیر کنن. از اون طرف هم یه عده مزدور رو به راه بیاندازن که برای این آتش هیمه فراهم کنن، بنزین روی آتش بریزن که میبینید، میشنوید یا خبر دارید که وسایل ارتباط جمعی و رسانه در اختیار اینها میگذارند. در کجا؟ در آمریکا. در کجا؟ در لندن. اون تشیعی که از لندن و از آمریکا بخواد برای دنیا پخش بشود، اون تشیع به درد شیعه نمیخوره. یاسر حبیب روحانی شیعی است که با راه اندازی هیئت خدام المهدی در کویت به ایجاد تفرقه میان شیعه و سنی می پرداخت. از همین رو دولت کویت وی را دستگیر و روانه زندان کرد، اما بعد از چند ماه به درخواست سازمان‌های حقوق بشری انگلیس و آمریکا آزاد گردیده و پس از خلع تابعیت کویتی پناهنده انگلیس شد. البته انگلیسی‌ها برای این طلبه خوشپوش تدارک‌هایی نیز دیده بودند، زیرا پس از مدت بسیار کوتاهی وی در لندن صاحب همه چیز شد. حسینیه‌ای ساخت، حوزه علمیه تأسیس نمود، روزنامه منتشر کرد و بالاخره شبکه ماهواره فدک را راه اندازی نمود. حالا او می‌توانست صحبت‌هایش را در تمام جهان منتشر نموده و خدمات انگلیس را به اسلام کامل کند. از همین رو در ماه رمضان 1431 قمری همزمان با سالروز وفات عایشه همسر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله مجلسی در حسینیه خود در لندن تشکیل داد و از فراز منبر جملات رکیک و نسبت‌های وقیحانه‌ای را متوجه عایشه نمود. همزمان سایت و شبکه ماهواره وی یعنی شبکه فدک این جشن و بقایای آن را پوششی جهانی دادند. این کار در حالی انجام شد که وی پیش از این نیز با انتشار کتابی سراسر توهین به عایشه تلاش نموده بود هرزگی او را اثبات کند. ما اطلاع داریم، بنده هم امروز اطلاع دارم هم از گذشته اطلاع دارم، پولهایی دارد خرج می شود، پولها داره خرج میشه برای اینکه اینها کتاب فحش و دشنام و تهمت بنویسن علیه اونا کتاب فحش و دشنام و تهمت بنویسن علیه اینا. پول هر دو هم یک مرکز میدهد، پول هر دو کتاب و نشر هر دو کتاب از یک جیب خارج میشه.